سلام و درود عرض میکنم خدمت همه دوستان و همراهان عزیز. امیدوارم که حالتون خوب و عالی باشه. توی این ویدیو قراره یک استراتژی خیلی خوبی رو بهتون یاد بدم که با این استراتژی و شناخت درست نواحی که الان بهتون میخوام آموزش بدم بتونید معاملات خیلی خوب و با ریوارد بالا بگیرید. اسم این استراتژی اوردر بلاک هستش که ما به اختصار بهش میگیم OB اوردر بلاک. خب، قبل از اینکه شما بخواید از استراتژی اوردر بلاک استفاده بکنید، لازمه که اصلا بتونید اوردر بلاک رو تشخیص بدید و تایم فریممون هم تایم فریم حالا 5 15 1 میتونید استفاده بکنید. اوردر بلاک چیه؟ خیلی مختصر و خیلی مفید بخوام بهتون بگم، به نواحی توجه داشته باشید. به نواحی مهمی که یک سری ویژگی ها دارن که الان بهتون میگم اون ویژگی ها چیه، ما میگیم اوردر بلاک. خب، قیافه این اوردر بلاک اول بهتون بگم چجوریه. بچه ها، به آخرین کندل قبل از یک حرکت با مومنتوم زیاد میگن اوردر بلاک، که حالا اون اوردر بلاک یا یک کندل به صورت به این صورت بیجونه، یا یک کندل دوجیه، یا یک کندل پینباره، حالا چه پینبار سودی چه پینبار نزولی. معمولا این کندل ها قبل از اون حرکت با مومنتوم بالا وجود دارن، پس این رو داشته باشید به عنوان گزینه یک شکل اون کندل ها. مورد دوم، زمانی که شما این کندل ها رو شناسایی کردید باید ببینید که گزینه FVG رو ما داریم یا نه. FVG حالا چیه؟ FVG Fair Value Gap. من یه فلش بکشم اینجا بهتون بگم FVG چی. بر فرض مثال ما یه کندل دوجی داریم به این صورت، یه حرکت با مومنتوم خیلی زیادی اینجا اتفاق افتاده به سمت پایین و بعدش دوباره یه حرکت به این صورت ما داریم. اگر این کندل ها رو شماره گذاری کنیم، کندل یک، کندل دو و کندل سه، اگر توجه کنید در روند نزولی پایین ترین قیمت کندل یک با بالاترین قیمت کندل دو رو اگر یک ناحیه مشخص بکنید، میبینید که این یه تیکه خالیه، یعنی هیچ گونه شادویی از کندل شماره 3 نیومده اینجا رو پر بکنه و اینجا خالی مونده. به اصطلاح یک گپ ایجاد شده. حالا این گپ اصلا چجوری به وجود میاد؟ این کندل ها رو بهش توجه بکنید، معمولا کندل های بیجون هستن قبل از حرکت مومنتوم دار. خب مثلا اگر تایم فریم ما یک ساعت است، این کندل ها در تایم فریم مثلا 1 دقیقه و 5 دقیقه یک ناحیه رنجن. ناحیه رنج یعنی یک ناحیه تعادلی. پس وقتی که قیمت حالا چه به سمت بالا چه به سمت پایین با یک مومنتوم خیلی زیادی این ناحیه رنج رو میشکنه، یه همچین کندلایی شکل میده. خب، که ما چون شدت حالا اون حرکته و مومنتوم اون حرکت خیلی زیاده و خیلی از سفارش ها، خیلی از اوردر ها فیلد نمیشن، یعنی اینکه خیلی از معامله‌گران جا میمونن که بخوان این ریزش رو بگیرن، یه همچین گپی اینجا به وجود میاد که ما بهش میگیم FVG. این شرط دومش بود که شرط FVG بود. شرط سوم و شرط چهارم مهم هستن ولی نه به اندازه دو مورد اول. شرط سوم اینه که قبل از اینکه این کندل شکل بگیره ما یک ورود خوب داشته باشیم به همون ناحیه. یک ورود خوب داشته باشیم. بر فرض مثال شما اگر این کندل رو به صورت ناحیه بگیرید، ما باید یه ورود با مومنتوم خوب به ناحیه داشته باشیم که بعد این کندل شکل بگیره، بعد بخواد دوباره یه همچین حرکتی اتفاق بیفته. مورد چهارم میشه خروج خوب. خب، ورود خوب، خروج خوب، این 4 تا رو داشت. حالا مورد 3 و 4 اهمیتش میگم کمتر از مورد 1 و 2، ولی این دوتای اولی رو دیدید میتونید ازش استفاده بکنید. به عنوان یک ناحیه این کندل رو مشخص میکنید و توجه داشته باشید ناحیه‌تون تک کندل است. اینجوری نیستش که 5 تا ناحیه 5 تا کندل رو اینجوری
بخوایم ناحیه بگیریم. نه اینجوری نیست. یک کندل بیجون قبل از حرکت مومنتوم دار که دارای FVG باشه رو ما میگیریم اوردر بلاک. حالا برگشت به این اوردر بلاک رو ما میتونیم معامله بکنیم. استراتژی به همین سادگی بود. الان با هم دیگه میریم رو چارت و یک سری مثال ازش میبینیم. اینجا رو توجه بکنید. یه حرکت با مومنتوم خیلی خوبی داریم و یه کندل دقیقا شکل همون کندلایی که بهتون گفتم بیجونی اینجا وجود داره. اگر من این رو اینجوری مارک بکنم، نشونه گذاری بکنم، میبینیم که ورود خوب نداشته ولی خروج خوبی داشته. بین کندل شماره 1 که اگر این کندل مشکی باشه که مشخصش کردم، بین بیشترین قیمتش و کمترین قیمت کندل شماره 3 میبینید که یک فضای خالی است. پس FVG هم ما اینجا داریم. حالا برگشته به این ناحیه رو ما میتونیم معامله بکنیم. میبینید که قیمت اومده اینجا خورده، یه شادوی بلند داده و زمانی که برگشتمون تایید شد، مثلا سقف این کندل شکست، ما اینجا میتونیم وارد معامله خرید بشیم. حد ضرر زیر این ناحیه و تارگت میتونه سقف قبلیمون باشه. بریم و بازم معاملات بعدی رو ببینیم. خب من یه مثال 1 ساعته زدم، یه مثال دیگه براتون بزنم تو 1 ساعته. اینجا رو ببینید. ما یه ریزشی رو داشتیم، یه کندل بیجون داریم که من اگر اینو مشخصش بکنم میتونید کل کندل رو بگیرید. اگر شادوش بلند باشه میتونید خود بدنه رو بگیرید. ورود خوب، خروج خوب. خب یه ذره اینو ببرم جلوتر. FVG خاصی ما اینجا نداریم ولی از اون 4 تا شرط 3 تا شرطش رو اینجا داریم. برگشته به این ناحیه و ریزش. ببینید چی شد. شما این کندل برگشتی رو میبینید که کف این کندل قبلی رو شکسته، میتونید وارد معامله فروش بشید. تارگت یکتون هم میشه تقریبا کف قبلی. حالا بیشترم داده ولی خب ما با همون کف قبلی کار داریم. بریم عقب‌تر. خب به عقب‌تر دوباره مثال بهتون بگم. خب ببینید ما یه کندلی داریم اینجا که بعدش یه حرکت با مومنتوم خوب شکل گرفته. خب من اگر این کندل رو بیام در نظر بگیرم، ورود نسبتا خوبی داشتیم، خروج خوبی داشتیم. بین کمترین قیمتی که این کندل شماره 1 داره و بیشترین قیمت کندل شماره 3 میبینید که فضای خالیه. برگشته به این ناحیه رو ما معامله میکنیم. قیمت برگشته به این ناحیه، اینجا وارد معامله میشید و میبینید که چه سودی بهتون داده. دوباره برگشته، دوباره ریزش کرد. خب بریم جلوتر مثال های دیگه براتون بزنم. آخرین کندل قبل از حرکت با مومنتوم. میبینید که ورود خوب داشتیم، خروج خوب داشتیم. کندلمون هم مشخصه که یک کندل بیجون بوده قبل از این ریزش و از طرف دیگه اینجا FVG نداریم. ما میبینید بین کندل شماره 1 و کندل شماره 3 فضای خالی نیست. این شادوه اومده اینجا رو پر کرد. برگشت به ناحیه رو شما معامله میکنید. اینجا وارد معامله میشید و تارگتتون هم این کف. بالاترش یه حرکت با مومنتوم داریم. معمولا تمام جاهایی که حرکت با مومنتوم داریم، ببین مثلا اینجا الان دقیقاً یه کندل دوجی داریم، ورود نسبتاً حالا خوبی نداشتیم، خروج خوب، FVG هم داریم، برگشت به ناحیه معامله، یه حرکت با مومنتوم. این کندل رو شما مشخص میکنی، آخرین کندل رو. FVG داریم، ورود خوب داشتیم، خروج خوب داشتیم، برگشت به ناحیه و ریزش. ببینید اینجا دوباره شما میتونید ریزش رو بگیرید، اینجا این ریزش رو میتونید بگیرید
بعد اگر بخوام دوباره مثال بزنم، یه حرکت با مومنتوم خوب داشتیم اینجا. آخرین کندل قبل از حرکت با مومنتوم رو مشخص میکنید. برگشت به اینجا FVG داریم، ورود خوب داشتیم، خروج خوب داشتیم. برگشت به ناحیه معامله میشه. خیلی راحت از این استراتژی میتونید استفاده بکنید و کلا ناحیه‌ای که مشخص میکنید ناحیه‌ای باشه که میگم همون 4 تا شرط رو داشته باشه. اگر حالا یه دونه شرط هم نداشت اوکی، ولی اگه دیدید 2 تا شرط نداره یا 3 تا شرط نداره، اون ناحیه‌ای نیست که شما بخواید بهش اتکا بکنید و بخواید روش معامله بکنید. تمرین بکنید. امیدوارم که این استراتژی مورد استفادهتون قرار بگیره، بتونید کلی سود ازش به دست بیارید و عکس سوداش رو واسمون بفرستید. موفق و مایت باشید. روز خوش.